با عرض درود و سلام گرم به شما عزیزان، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. در اول برنامه به شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستین، مخصوصا در سرتاسر کشور عزیزمون ایران، نوروز را به شما تبریک عرض میکنم و امیدوارم که این سال آزادی و پیروزی همه شما عزیزان و همه ما ایرانیایی که در خارج از کشور هستیم باشه. از اونجا که در شرایط خیلی حساسی هستیم و واقعا آدم نمیدونه 2 روز بعد 3 روز بعد کشور ما در چه شرایطی قرار داره و با توجه به مدیریت کاملا اشتباه و بیخرد این مسئولین کشورمان، عزیزانی که در خارج از کشور هستن به اندازه شما عزیزان داخل استرس دارن و ناراحتی دارن و برای ما کادر درمان که با مسائل پزشکی و سلامتی شما عزیزان سر و کار داریم، این استرس دو چندانه، چون از یه طرف تفاوت‌ها رو در دنیا می‌بینیم، استانداردهای روز دنیا رو دیدیم، باشون کار کردیم، درس خوندیم، با مردم بیماران اینجا و اجتماع خارج سر و کار داریم و از یه طرف درد و ناراحتی شما عزیزان رو میشنویم، گله های شما رو میبینیم، نحوه برخورد با شما بیماران عزیز رو میشنویم، از یه طرف کمبود مسائل رفاهی برای کادر درمان رو میشنویم، از یک طرف گله های دانشجویان عزیز رو میشنویم، از یک طرف مشکلات و ناراحتی های عزیزانی که برای دوره کارآموزی میرن، از دانشجویان دوره لیسانس بگیرید تا انترن ها و رزیدنت ها و خودکشی و مهاجرت افراد خیلی متخصص و نابغه کادر درمان به کشورهای دیگه. اینقدر این مسائل نظام سلامت دوستان زیاده، اگه خبره نباشی در این کار، اگه در این کار تجربه نداشتی باشی و تفاوت‌ها را ندیده باشی، شاید هضم اینها چندان راحت نباشه. برای خیلی از شماها صبح تا شب میرین دکتر میایین یه چیز طبیعی شده، ولی برای ماها که میبینید خیلی سخت و ناراحت کننده هست. به همین خاطر ضمن تبریک و آرزوی پیروزی در این سال نو، باز هم امیدوارم که شما با درایت کامل به نحوه زندگی سالم و نحوه استفاده از دارو، نحوه مراجعه به دکتر، با درک کامل از مسائل بتونید به سلامتی خودتون کمک بکنید تا شاید هر چه زودتر نظامی سر کار بیاد و حکومتی سر کار بیاد که بتونه این مسائل برای شما مدیریت بکنه و شما درد و رنجی علاوه بر ناراحتی و بیماری که داریم برای عدم مدیریت هم نکشید. خب از اونجا که در سال نو هستیم و شماها عزیزان مشغول شادی و مراسم باستانی نوروز هستین، 2 تا مهمان خیلی ویژه رو برای شما عزیزان دعوت کردم که یکیشون جناب آقای دکتر شکوه امیری از آمریکا هستن و دیگری جناب دکتر رضا سعیدی که قبلا در خدمت این 2 عزیز بودیم. خب دوستان و همکاران گرامی، خیلی خوش آمد میگم به شما 2 تا عزیز. دکتر امیری، طبق اینکه شما حق استادی به گردن همه ما دارید، با دکتر سعیدی با شما اول شروع بکنیم. در خدمتتون هستیم. با درود فراوان به شما دکتر سعیدی عزیز، هموطنانمون و تمام بینندگان شما. منم فرارسیدن سال نو رو برای همه تبریک میگم. امیدوارم این سال نو واقعا دگرگونی خاصی برای مملکت ما و همه ایرانیان باشه. همونطور که گفتین دل همه ما میتپه، چون ما اینجا میبینیم که چی میگذره و در ایران چی میگذره و خیلی ناراحت هستیم که چرا اینطوری باید بشه. تمام هم و غم ما اینه که سعی بکنیم که تا اونجا که ممکنه مسائل حل بکنیم و پروژه های مخصوصی هممون داریم. دکتر سعیدی من میدونم خیلی کار در این مورد کردن، خود من و ما داریم به کاری میکنیم که اگه فردا روز که امیدوارم هر چه زودتر این فردا روز برسه به ایران بریم، بلافاصله دستامون رو بزنیم بالا و شروع کنیم به کمک به هموطنان عزیزمون که از این دربدری و بنا سامانی بیان بیرون. درود بر شما دکتر امیری. من در جریان کاراتون هستم. در ادامه برنامه به این مسائل خواهیم پرداخت. دکتر سعیدی شما هم خیلی لطف کردین تشریف آوردید به برنامه، در خدمتتون هستیم. درود بر شما. من جا درود بفرستم به همکاران عزیزم در سراسر پهنه گیتی که این برنامه رو میبینن و درود بفرستم به جناب دکتر امیری که در خدمتشون هستم. در ضمن سال نو رو به هم میهنان عزیزم تبریک بگم و یادی هم بکنم از
جانباختگان سال گذشته و همدردی بکنم با خانواده هاشون. امیدوارم که یک جلسه رو با هم داشته باشیم. درود بر شما، خیلی خوش اومدین هر دو عزیز. مشکلات مدیریت نظام سلامت در ایران خیلی زیاد هستند و این وسط به خاطر عدم مرکزیت بیمار خیلی مسائل و مشکلاتشون بیشتر. ما به این مسائل خواهیم پرداخت. اگه این برنامه فرصت نشد حتما در برنامه بعدی هم در خدمت خواهیم بود، چون میخوایم اینو به طور کامل بشکافیم برای بینندگان عزیز. و از اونجا که یکی از هدفهای این برنامه زنگ سلامت ارتقاء آگاهی هموطنان بوده که خوشبختانه بر طبق شواهد تونستیم گام‌های خوبی هم در این مورد برداریم، هدف ما در این برنامه این است که یک مردم ما، مخصوصا عزیزانی که در داخل کشور هستن، از یه سری مسائلی آگاه بشن و تنها به نقل شکایات و گله‌مندی ها نپردازیم. دکتر امیری میشه لطفاً توضیح بفرمایید که اول از همه مدیریت نظام سلامت در ایران چجوریه و با استانداردهای جهانی چه تفاوت‌هایی را به طور کلی اگه بفرمایید شما؟ خدمت شما هستم که مدیریت به سلامت مثل بقیه چیزهای ایران اوضاع آشفته‌ای داره و این به خاطر مسائل سیاسی مملکته. بنابراین این مسئله فقط برای سیستم سلامت نیست، ولی ما چون در سیستم سلامت هستیم رو اون داریم صحبت میکنیم. تمام اوضاع بلبشوه، به هیچ وجه اداره خوب نمیشه. ممکنه مدیران بسیار بسیار خوبی در ایران وجود داشته باشن، ولی چون دستشون بسته است کاری نمیتونن بکنن. بنابراین راه اصلی گذار از این حکومت خواهد بود که کسانی که واقعا قادر هستن، و من مطمئنم افراد قادر بسیار بسیار پزشکان پاک و افراد خوب در ایران فراوانن، ما هم آماده خدمت هستیم. باید این به اصطلاح شرایط آماده بشه تا ما بتونیم انجام بدیم. شما میدونید که در ایران بیمار که باید مرکز همه توجه ها باشه برای سیستم سلامت هیچ گونه رولی بازی نمیکنه. چرا؟ به خاطر سیستم بد سلامت هستش. حالا در این مورد میتونیم بیشتر صحبت کنیم و به من فکر کنم که شما سوالای بعدیتون رو بفرمایید. ممنونم از اینکه توجه میکنید به همه جزئیات. خب دکتر سعیدی، در رابطه با همین مدیریت نظام سلامت، ببینید همونجوری که دکتر امیری به خوبی اشاره کردن، ما نوابغ و استعدادهای خیلی خوبی در رشته‌های پزشکی، پیراپزشکی و سایر مسائل سلامت در ایران داریم. هیچ شکی در این نیست اینکه هموطنان با این نمرات خیلی خوب میرن در رشته پزشکی و پیراپزشکی قبول میشن و این همه زحمت میکشن. اینها به آن پست مدیریتی را پیدا نمی‌کنند مگر اینکه حتما یه جورایی به حکومت وصل باشن. چرا این مشکل شما چجوری بررسی میکنید؟ ببین جناب محمدزاده، نظامی که در ایران حاکم است یک نظامی است که بر اساس ایدئولوژی کار میکنه و نظامی نیست که بر اساس شایسته سالاری اولویت‌های خودش رو تعیین کنه. در نتیجه درست شما میگین در ایران بسیار برجسته‌ای وجود دارن، نخبگان زیادی هستن، ولی این افراد متاسفانه در سطوح مدیریتی کار گرفته نمیشن، چون نظام عمدتاً ترجیح میده از افرادی استفاده کنه که با ایدئولوژی نظام هماهنگ هستن. شما در اول انقلاب ببینید بزرگترین شعاری که اینها میدادن این بود که تعهد برتر از تخصص است، بالاتر از تخصص است. در حال نظام از افرادی استفاده میکنه که به ایدئولوژی نظام اظهار وفاداری کرده باشن. مثلا ما ببینیم در سطوح بالای مدیریتی افرادی که انتخاب میشن لزوما افراد نخبه و شایسته نیستن و این فقط خاص نظام سلامت نیست، ما در تمام عرصه ها در ایران این رو میبینیم و این باعث شده که خب بحران های مختلفی در عرصه های مختلف در ایران باش مواجه باشیم، در بخش سلامت، در بخش سیاست، در بخش سیاست خارجی، در بخش اقتصادی، اجتماعی، محیط زیست، آب. کشور ما رو با بحران های زیادی مواجه کرده که این برمیگرده باز به اون نگاهی که نظام داره برای اداره، نگاهی است بر اساس ایدئولوژی، نه شایسته سالاری. درود بر شما. بینندگان عزیز، در این برنامه من میخوام یه خبر خوشی هم بهتون بدم. ببینید عزیزانی که در خارج از کشور هستن، من در جریان هستم، اینجا بیکار ننشستم. واقعا صدها همکار پزشک متخصص در جاهای مختلف مرتب جلسات مختلفی دارم و برنامه‌های خیلی خوبی برای مدیریت نظام سلامت در یک کشور آزاد و دموکراتیک را براتون دارن تهیه میکنن که
حتما در همین برنامه در ماه‌های آینده در این مورد صحبت زیادی خواهیم کرد و امیدواریم که همه گام‌هایی که همه ما برمی‌داریم یه جورایی بتونه کمکی به شما عزیزان بکنه که به راحتی دسترسی داشته باشیم به مسائل درمانی و خدمات سلامت. خب دکتر امیری، شما به خوبی به مسئله محوریت بیمار و در واقع پیشنت سنتر اشاره کردید. من حتی در این برنامه یک سری گراف‌هایی هست که نشون میده بیمار در مرکز دایره قرار داره و سایر پروفشنال و متخصصین در اطرافش. حالا همینجا میذارم دوباره برای بینندگان. این مسئله را اگه یکم به جزئیاتش نگاه بکنیم، به نظرتون چرا در این سیستم، حالا هر چقدر ایراد داره، نخواستن یا نتونستن بیمار رو بیارن در مرکزیت و محوریت مسئله سلامت قرار بدن؟ ما همه پزشک شدیم یا پرستارا رفتن پرستار شدن به یه امیدی. امید ما خدمت به بیماره، نه خدمت به خودمون. کسی به خاطر خدمت به خودش نمیره پزشک بشه. ما همه دلمون میخواد که به بیمار خدمت کنیم. بنابراین بیمار مرکز توجه همه چی باشه. اون چیزی که من برای شما میگم از تجربه است که من در ایران داشتم. من در ایران پزشک شدم، دانشگاه پهلوی پزشکیمو گرفتم، تخصصم اونجا شروع کردم. بعد اومدم توی اروپا 14 سال دانمارک بودم، دیدم اونجا چجوریه. الان اومدم آمریکا، ببینم چجوری به بیمار رسیدگی میشه. یعنی همه ما به خاطر بیمار داریم کار میکنیم. ولی در ایران متاسفانه باز به خاطر همون مسائل سیاسی که وجود داره که دکتر سعیدی قشنگ اشاره کردن بهش، که فقط به خاطر افکارشون هستش، نمیذارن این کار انجام بشه. بنابراین هم بیمار ضرر میکنه، هم پزشک ضرر میکنه. پزشک بدنام میشه، پرستار بدنام میشه، اشکالاتی در اجتماع وجود میاد که دست خود این بدبختا نیست. تمام این افراد، هر کسی که پزشک میشه دلش میخواد خدمت بکنه. نهایتاً از نظر مالی هم در رفاه خواهد بود، ولی پزشکای ما نه از نظر مالی در رفاهن، نه پرستارای ما از نظر مالی رفاه هستن، نه بیماران بیچاره ما اون خدمتی که باید بهشون بشه نمیشه. همه به خاطر این سیکل معیوبی است که ما درش هستیم. من میدونم که بعضی از مطب‌ها مریض وقتی میره میشینه 5 تا 6 تا مریض با هم توی اتاق میشینن. دکتر میاد سوال میکنه تو چته یکم نشسته اونجا پشت سر هم این نسخه رو مینویسه. مریض باید پرایوسی داشته باشه، بتونه خصوصی با دکترش صحبت کنه. چیزایی که بین دکتر و بیمار هست ممکنه بین یه زن و شوهر یا بچه با پدر مادرش نباشه. دکتر محرم شما هستش. خب شما جایی که 7 تا 8 تا مریض نشستن و دکتر اینا سوال میکنه، چجوری میتونین حرفای خودتون رو بزنید؟ بنابراین حرفا زده نمیشه، احترامات گذاشته نمیشه، اخلاق پزشکی رعایت نمیشه. تمام اینا زیر پا گذاشته شده به خاطر اون سیستمی که دکتر سعیدی قشنگ گفتن. اینا فقط دنبال چی هستن؟ دنبال ایدئولوژی هستن، نه دنبال متخصص که وارد زحمت کشیده، تحصیل کرده، حالا میخواد خدمت کنه. نه زندگیش در امانه، نه زندگیش تامینه، نه بیمار چیزی گیرش میاد. واویلا هستش در هر جهت. باید در این مورد کار کرد با اون تجربه‌ای که ما در این سالهای مختلف پیدا کردیم از جاهای مختلف. امیدواریم همه رو هم بذاریم که بتونیم به ملت ایران اون چیزی رو ارائه بدیم که واقعا به نفع مردم باشه و مردم نفس راحتی بکشن، بیماران بتونن از سیستم بهداشت و سلامت حداکثر استفاده کنن. هدف اینه. درود بر شما. دقیقاً دکتر امیری، متاسفانه یکی از فاکتورهای دیگه‌ای که لازم اشاره بشه بهش، وقت و زمانی که یک متخصص برای یک بیمار میذاره، که اینجا حداقل 15 دقیقه تو شما با یک سرماخوردگی جزئی هم بری، بیمار دیگه برسه به مسائل تخصصی که نیم ساعت 1 ساعت زمان میبره اون کانسالتیشن ارزیابی اولیه. ولی در رابطه با همین سیستم دکتر سعیدی، حتما یک کلیپی چند روز پیش اومده بود بیرون که نشون میداد در تلویزیون صدا و سیمای کشور به این بزرگی 80-90 میلیون جمعیت یک نفر بی سواد رو میاره و اون سیستم و اون تلویزیون اون رو ساپورت میکنه، بهش جایگاه و تریبون میده تا بیاد بگه کسانی که در تصادفات برفرض جانشون از دست دادن، اینجا دستشون رو چاقو بزنید، رگش رو ببرید، دست رو بگونه خون بیاد بیرون و ایشون زنده میشه. در همچین سیستمی انگار
همدیگه رو ساپورت میکنن که مسائل طب اسلامی رو اینقدر بیارن پررنگ بکنن، در صورتی که متخصصین با استعداد ما بایستی تو بیمارستان بره جونشو فدا بکنه. این اصلا اینقدر پیچیده است که من راستش بعد وقت آدم میمونه چجوری این رو تحلیل بکنه. ببینید این برمیگرده به یک نگاهی که حاکمیت به اصناف مختلف داره. ببینید اولین گروهی که بعد از انقلاب جلوی حاکمیت ایستاد و مقاومت کرد و سعی کرد استقلال خودش رو حفظ کنه پزشکان بودن. اگر شما این رو من خواستم اینجا بگم که دوستان شما تاریخ رو بدونن که از دهه 60 سازمان نظام پزشکی ایران عملا هنوز یک سازمان مستقلی بود و دولت سعی کرد که در این دخالت کنه و افراد خودش رو وارد اون سازمان بکنه که موفق نمیشد، چون اینا هیچ کدوم از اینا در انتخابات سازمان نظام پزشکی رأی نمی آورد. برای همین دولت حاکمیت سازمان نظام پزشکی رو منحل کرد، بسیاری از افرادی که در سازمان نظام پزشکی دستگیر کرد، از دانشگاه اخراج کرد و سعی کرد استقلال این نهاد رو بگیره. واسه همین حاکمیت فهمید که پزشکان در میان مردم خیلی نفوذ دارن و سعی کرد که این نفوذ رو از بین ببره و اونا رو تحقیر کنه به انواع مختلف. و یکی از تحقیرها همین مسئله طب اسلامی هست یا طب ایرانی یا طب مکمل. الان شما میدونید که به قانون مجلس تمام دانشگاه‌های پزشکی در ایران باید دانشکده طب اسلامی یا ایرانی تأسیس کنن و این خرافات رو ترویج بدن و این در اصل این برنامه‌ای هست که میخوان پزشکان رو در ایران تحقیر کنن و قدرت اونها رو بگیرن. واسه همین شما میبینید که بسیار به این نوع افراد اینها پروبال دادن. اینا افرادی هستن که اصلا هیچ آموزش پزشکی ندیدن، خودش رو به عنوان مثلا حکیم معرفی میکنن و برنامه‌های مختلف شما میبینید که اینا میان و ترویج میکنن این افکار رو و متاسفانه یه سری از هم‌میهنان ما هم به علت عدم آگاهی به این افراد رجوع کردن و متاسفانه سلامت خودشون رو از دست دادن. و در این پروژه‌ای هست که حاکمیت از بعد از انقلاب داره اعمال میکنه برای اینکه سیستم سلامت ایران و پزشکان و کادر در ایران تحقیر کنه و اونها رو از مردم جدا بکنه. این پروژه‌ای هست که همچنان با قدرت ادامه داره. دکتر امیری، آیا به نظر شما، من بارها در این برنامه زنگ سلامت اعلام کردم، به نظر من با توجه به شواهدی که از بیماران میشنوی و اون چیزی که میبینی، حس میکنه آدم که این حکومت به طور عمد میخواد مسائل سلامت در یک سطح استاندارد خیلی پایینی باشه تا مردم به مسائل دیگه نتونن بپردازن. من شخصا این باورم دارم. نظر شما در این مورد چه؟ آیا علاوه بر عدم مدیریت یه سری بیسواد که در پست مدیریتی گذاشتن، آیا یک دستایی به طور عمدم این مسیر رو دنبال میکنه؟ بله میتونه همین باشه، برای اینکه هرچی مردم آگاه تر باشن، دانش بیشتری داشته باشن، خب انتظارات بیشتری دارن و اینا نمیخوان مردم حرف بزنن. اگه مردم بتونن حق خودشونو بگیرن، به همین دلیله که لازمه به اصطلاح حق و حقوق بیماران رو برای مردم بگن. یکی از برنامه‌هایی که ما در آینده خواهیم داشت اینه که در هر بیمارستان، در هر مطب، حق و حقوق بیماران به طور کامل با خط درشت باید نوشته بشه به دیوار و جایی هم باشه، تلفنی هم باشه اون زیر که اگر پزشکی پرستاری تخطی کرد جلوش وایسن، یکی باشه مسئول باشه. باید مردم آگاه باشن. الان مردم هیچ از حق خودشون نمیدونن. وقتی میرن توی مطب دکتری، یه خانمی نشسته اونجا میگه برو بگی بشین، با بی احترامی باش صحبت میکنه، اصلا برای تو وقت نداریم، چجوری اومدی اینجا؟ خب این حق حقوق نمیدونه که اون خانم حق نداره با این بیماری اینطوری رفتار بکنه. بیمار اومده، بیماره، ممکنه حتی بیمار عصبانی هم بشه، سر شما هم داد بزن، اشکال نداره، بیماره. شما دارین بشین اسم این شخص بیماره، الان اومده تب داره، عصبانی، ناراحته، اگه به شما سر شما هم داد زد شما تحمل کنید. این اخلاق پزشکیه، نه اینکه با بیمار نهایت بدرفتاری. و خانواده بیماران، فقط بیماران نیستن، با خانواده بیماران هم هیچ گونه حق و حقوقی ندارن. این حق و حقوق باید بهشون یاد داد، در تلویزیون، در رادیو، در نوشته‌ها، در همه جا، که مردم آگاه بشن. اینا مطمئنا نمیخوان مردم آگاه بشن، چون آگاه بشن انتظار دارن.
همینطوری دکتر امیری، من مثال میزنم، من تنهایی بدون هیچ کمکی 10 سال هفته یه برنامه آگاهی بخشی برای مردم تهیه کردم، ولی این همه پول رو هزینه میکنن در اون صدا سیما و روزنامه هاشون، حتی یک برنامه اندازه یکی از ما هم نتونستن بسازن. یعنی نمیخواد. دکتر سعیدی، دکتر امیری به مسئله حقوق اشاره کردیم. فقط بیماران نیستن، کادر درمان بیشتر از بیماران تو این سیستم رنج میبره. وقتی که مسئله فقط بیمار نیست، از این طرف آوردن برفرض 37 واحد سال اول رشته پزشکی و پیراپزشکی رو تخصص دادن به مسائل اسلامی و عربی و قبر خمینی و اینجور چیزا. دیگه اون دانشجو یک سال اولیه‌شو باید به این مسائل اختصاص بده، یاد بگیره. به نظر شما آیا امکان تغییراتی در این کار با این سیستم وجود داره؟ این سیستم که از ابتدای انقلاب مسئله اسلامی شدن دانشگاه‌ها رو مطرح کرد و برای این برنامه‌ها رو وارد نه تنها در رشته پزشکی یا رشته‌های وابسته به پزشکی، در تمام رشته‌های مهندسی هم یا علوم انسانی، هنر شما هم بگین، یک چیزی است که اینا باید بخونن و امتحان بدن و این برنامه‌اش این هست که این افراد رو با این ایدئولوژی آشنا بکنن و اونها رو به این سمت بکشونن و این خب باعث میشه که افراد از کار اصلی و اون برنامه اصلی که باید در دوران آموزش در دانشگاه طی کنن غافل بمونن. ولی این برنامه است که حکومت داره، همونجوری گفتم حکومتی هست که بر اساس ایدئولوژی کار میکنه و ایدئولوژی رو در تمام نسل‌ها گسترش بده و بر اساس گسترش ایدئولوژی اون افرادی که مورد اعتماد خودش رو کسب بکنه و تا این نظام با این ایدئولوژی سر کار هست، این مسائل رو از این مسائل کوتاه نخواهد اومد و این رو ادامه میده. خیلی ممنون از شما هر دو عزیز و دوستان گرامی. متاسفانه مطالب در این مورد خیلی زیاده. من همینجا قول میگیرم از شما دوستان برای هفته آینده در خدمتتون باشیم. متاسفانه تمام شواهد اینو نشون میده که این حکومت به فکر مردم و به فکر سلامتی و حتی به فکر جان مردم نیست. حکومتی که میاد تو وسط خیابون میزنه جوونا و کودکان و زنان ما رو تجاوز میکنه و میکشه و این بلاها رو سرش میاره، دیگه براش مهم نیست که یک بیمار در بیمارستان بمیره یا زنده بمونه. خب دوستان، ما به آخر برنامه رسیدیم. در هر کدوم از شما در حد 1 دقیقه اگه به طور مختصر نکته‌ای دارید بفرمایید تا خداحافظی کنیم با بینندگان. من معتقدم که کادر درمان به اصطلاح چی میگن گروگان این حکومت هستن. بدبخت پرستار، بدبخت پزشک میخواد کار کنه ولی در این اجتماع نمیتونه کار کنه، بنابراین اینا میشن بعد، در صورتی که انسانای بسیار پاک و خوبی هستن. در دوران کرونا دیدیم چقدر پزشک و پرستار جانشون رو از دست دادن به خاطر مردم. یعنی این افراد پاکی هستن ولی در این سیستم نابسامان که ما در مملکت داریم اینا فدا میشن. امیدوارم در آینده بتونیم اینا رو حل بکنیم. درود بر شما دکتر سعیدی. نکته خیلی وقت تمام شده، اگه خیلی خلاصه بفرمایید. نه، ممنون از برنامه خوب شما. امیدوارم که در جلسات بعد بتونیم به نکات بیشتری از مشکلات نظام سلامت در ایران بپردازیم و راه حل‌هایی رو ارائه بدیم. درود بر شما. بازم در پایان برنامه به اتفاق دکتر حسین شکوه امیری و دکتر رضا سعیدی امیدواریم که در این سال نو یکی از بهترین اهدافی که برای زندگیتون بذارین ارتقای وضعیت سلامت شما عزیزان باشه که در برنامه بعدی به اون بیشتر خواهیم پرداخت. خب در اینجا اتفاق مهمانان عزیز با شما عزیزان خداحافظی میکنیم با آرزوی سالی سرشار از سلامتی و آزادی. شب و روز خوش. خدا نگهدار. خدا نگهدار.